United Arab Emirates. That news of a historic Middle East peace deal between Israel and the United Arab Emirates. They've agreed to normalize relations. کاری که اماراتی ها کردن این یه لکه ننگیست. البته این از بین خواهد رفت، یعنی دیری نخواهد پایید انشالله این حالت، لکن این لکه ننگ بر پیشانی کسانی که این اقدام رو امروز انجام دادن خواهد موند. اینا خیانت کردن. A commercial flight has made history flying from Israel to the United Arab Emirates. هم به دنیای اسلام خیانت کرد، هم به دنیای عرب خیانت کرد، هم به کشورهای منطقه خیانت کرد، هم به مسئله مهم فلسطین خیانت، هم به مسئله مهم فلسطین خیانت. اینا خیانت کردن، کار بسیار بدی کردن. پای صهیونیست ها رو تو منطقه باز کردن. غصب یک کشور، آواره کردن یک ملت، این چیز کوچکیه. این رو به کوته فراموشی سپردن و عادی سازی کردن. اینها دارن متاسفانه علیه مصالح دنیای اسلام، از علیه مصالح منطقه دارن کار میکنن و با قساوت تمام دارن برخورد میکنن با مسائل این منطقه. ما نبایستی به اونها کمک بکنیم و اماراتی ها به این مسئله کمک کردن. امیدواریم زودتر بیدار بشن و کاری رو کردن جبران کنن. بیدار بشن و